دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار عالی باشه. ادامه کتاب امریکن انگلیش فایل 2 ویریش سوم، یونیت 8 پارت B و عنوان این درسمون هست مورفیز لا و میبینید که در قسمت گرامر یک گرامر جدید رو کار خواهیم کرد. جملات شرطی هستند که در وقتش توضیح میدم بچه‌ها. در قسمت vocabulary confusing verbs رو کار خواهیم کرد و در قسمت pronunciation هم homophones. اوکی، بریم سراغ reading. خب part 1 reading یک part A. If you are waiting in a long line at the supermarket and you change it to a different line, what will usually happen? همینجا بچه ببینید یک اشاره به گرامر کرده. If you're waiting جمله شرطی مونه و what will usually happen جمله اصلی مونه. حالا همین رو به عنوان یک کلو و یک هینت داشته باشید تا موقع گرامر بهتون توضیح بدم. حالا جدا از بحث گرامر ببینید که پاسخ شما برای این پرسش چی هست. If you're waiting in a long line، اگر توی یک صف طولانی باشید توی یک سوپرمارکت و صفتون رو عوض کنید چه اتفاقی میفته؟ حالا دیگه این پاسخ با توجه به هر شخصی متفاوت خواهد بود. بریم سراغ پارت B. گفته که read the first two paragraphs of the article and check. دو پاراگراف اول رو گفته بخونید و چک کنید. Who was Murphy? What is his law? میگه مورفی کی بوده و قانونش چیه؟ عنوان آرتیکلمون چی است بچه ها؟ If something can go wrong. اگر چیزی بتونه اشتباه پیش بره. حالا بریم سراغ خط اول. If you're in a long line at the supermarket and you change to another line that is moving more quickly, what will happen? میگه اگر در یک صف طولانی در سوپرمارکت باشید و اون صفتون رو عوض کنید و برید به اون صفی که سریعتر داره حرکت میکنه، سریعتر پیش میره، what will happen؟ چه اتفاقی خواهد افتاد؟ The line you were in before will suddenly start moving faster. اون صفی که شما توش بودین قبلا ناگهان شروع میکنه به سریعتر حرکت کردن. What will happen if you take your umbrella because you think it's going to rain later? میگه چه اتفاقی خواهد افتاد اگر شما چترتون رو بردارید چون که فکر میکنید قرار بارون بیاد. It won't rain. بارانی نخواهد بارید. باران نخواهد بارید. Of course ادامه این جمله بود. خب البته باران نخواهد بارید. It will only rain if you forget to take your umbrella. تنها زمانی باران خواهد بارید که شما چترتون رو فراموش کنید که بردارید. اینجا این. These are examples of Murphy's law. اینها مثال های از قانون مورفیه. Which says که میگه if there is something that can go wrong, it will go wrong. اگر چیزی هست که بتونه اشتباه پیش بره it will go wrong. اشتباه پیش خواهد رفت. Murphy's law took its name from Captain Edward Murphy, an American aerospace engineer from the 1940s. میگه که قانون مورفی اسمش رو از کاپیتان ادوارد مورفی گرفته که یک مهندس هوافضا مهندس هوافضای آمریکایی بوده در دهه 40 میلادی. He was trying to improve safety for pilots flying military planes. میگه اون تلاش میکرد که ارتقا بده یا بیشتر بکنه امنیت رو برای خلبان‌هایی که هواپیماهای ارتش رو به پرواز در می آوردن یا خلبان هواپیماهای ارتش بودن. Not surprisingly,
He got a reputation for always thinking of the worst thing that could happen in every situation. میگه جای تعجبی نداره که he got a reputation، میگه اون شهرتی رو به دست آورد برای اینکه همیشه فکر میکرد بدترین چیزها میتونن در هر شرایطی اتفاق بیفتن. Here are some more examples of Murphy's law. میگه اینجا چند تا مثال دیگه از قانون مورفیه. این قسمت میبینید بچه ها یه سری جمله داره که کامل نیست. در واقع ما با این بخش با جمله‌ای که تو این بخش داده باید اینا رو کامل کنیم. حالا من اون قسمت رو میخونم، بعد میایم با هم دیگه ببینیم که کدوم جمله ها مچ میشه به اینها برای اینکه کامل بشن. اوکی. shopping. Number 1. If you lose a glove and buy a new pair. میگه اگر یه دونه از دستکشاتون رو گم کنید و کلا یه جفت جدید بگیرید، یه دستکش جدید برید بگیرید، چه اتفاقی میفته؟ من اینا رو کامل میخونم بچه تا آخر، تا جمله 8، بعد میریم مچ میکنیم به جمله های اون قسمت. همینطور که میخونم بچه دقت کنید تمام جمله هایی که این قسمت داده از number 1 تا number 8 اینها در واقع بخشی از جملات conditional هست که ما داریم if clause رو میبینیم الان توی همه این جمله ها، یعنی جمله شرطیه رو داریم میبینیم. main clause در واقع بخش همین مچینگه هست که اینجا دارید میبینید کوش اینهاش. حالا توی قسمت که من هم تو یواش یواش توضیح میدم، یک اشاره هایی یعنی میکنم که ذهنتون آماده بشه برای جملات شرطی. اوکی. خب بریم سراغ number 2. If you order something online. اگر چیزی رو آنلاین سفارش بدین. حالا بعد بچه یه پوینت دیگه بهتون بگم. این جمله های if رو که دارید میبینید دقت کنید که فعلش چه نوع فعلیه، past، present، future چی هستش. خب بریم سراغ transportation. Number 3. If you stop waiting for a bus and start walking. میگه اگر دیگه منتظر نمونید برای یک اتوبوس و شروع کنید به راه رفتن، حالا چه اتفاقی خواهد افتاد؟ میبینیم بعداً کدوم جمله مچ میشه. Number 4. If you're in a taxi and you're late for something important. میگه اگر توی تاکسی باشید و داره دیرتون میشه، دیر کردین برای یه چیز مهم برای یک چیز مهم دیرتون شده باشه. تکنولوژی. If a technician comes to fix your computer. میگه اگر یک تکنسین بیاد که کامپیوتر شما رو تعمیر کنه. Number 6. If you need to urgently print a document. میگه اگر نیاز داشته باشید که به صورت فوری یک داکیومنت رو پرینت بگیرید. Air travel. If you get to the airport early. Yes. early رو ندیدم یه لحظه. میگه اگر زود برسید به فرودگاه. Number 8. If you're late for your flight. میگه اگر برای پروازتون دیر بکنید. خب اینا رو بچه یه نگاه بندازید، همطور که البته من خوندم و ترنسلیت هم کردم، ولی شما هم یه نگاه بندازید ببینید که جملات ایف رو چجوری بسته، فعلش چی هست، از لحاظ پانکچویشن چه پانکچویشنی اومده آخر این کلاز استفاده شده. اوکی. خب دیدید که بچه فعلا همه چی هن present form هستن، present tense هستن. حالا بریم ببینیم توی main clause چه اتفاقی میفته. خب part C میگه now look at the 8 examples of Murphy's law in the article and match them to sentences A to H. اوکی. خب من میرم، بذارید اینو من اجازه بدین، من این قسمت رو چند لحظه میذارم که شما ببینید، سکوت میکنم، شما یک نگاهی بیاندازید بچه ها.
بریم number 1. خب if you lose a glove and buy a new pair، این مچ میشه با دی بچه. you'll find the last one. ببینید حالا فعلی که اینجا اومده استفاده کرده بچه چیه؟ will هست، یعنی در main clause ما به فعل آینده نیاز داریم. در کجا؟ در کدام نوع شرطی؟ در first conditional، در جملات شرطی نوع اول. من این قسمت رو عمدن آروم آروم دارم انجام میدم که ذهنیتتون برای گرامر آماده باشه. وقتی میخوام توضیح بدم دیگه ذهنتون آماده باشه. Number 2, if you order something online. خب ببینید بچه if اومده، بعد subject اومده، بعد فعل present tense اومده. آخر این کلاس بچه که بهش میگیم if clause یعنی جمله شرطی، یه دونه کاما هم اومده. حالا بریم ببینیم که number 2 با چی مچ میشه. با H مچ میشه بچه. You'll be out when they deliver it. ببینید بچه تنسی که اومده استفاده کرده در main clause tense future هست، future tense. You'll be out when they deliver it. Okay. ببینید گرامر بسیار آسونی هستش. حالا توی خود بخش گرامر مثال های بیشتری رو خواهیم دید. Number 3, if you stop waiting for a bus and start walking. خب ببینیم number 3 با چی مچ میشه. Okay. B بچه 3 will come at the same time. ببینید بچه subject will که یک مدال ورب future هست، بعدم که simple form. خب بریم شماره بعدی. Number 4. If you're in a taxi. ببینید بچه باز if اون المان در واقع جمله شرطی، subject، بعد verbمون که simple present هست و ادامه این clause. حالا بریم ببینیم که با چی مچ میشه. Number 4 با C بچه. All the traffic lights will be red. ببینید will be فعل future. Okay. خب سرعتمون رو بیشتر کنیم. بریم number 5. If a technician comes to fix your car. فعل simple present بچه یا کلا حالا present، میتونه نوع دیگه از present باشه. خب این با چی مچ میشه؟ با A بچه. It will immediately start working. will start بچه فعل future. Number 6. If you need to urgently print a document. Okay. با F مچ میشه. The printer won't have any paper. حالا این جمله اصلیمون یا همون main clause میتونه منفی هم باشه دیگه. Won't have any paper. بریم بعدی ها. Number 7. If you get to the airport early. با E مچ میشه. Your flight will be delayed. و جمله پایانیمون If you're late for your flight میگه اگر دیر کنید برای پروازتون. اوکی. کدوم جمله باقیمون بچه ها؟ جمله G. There will be a long line at security. اوکی. خب این یک کلیتی از conditional sentences بچه ها که کدوم نوع conditional رو داریم اینجا یاد میگیریم. first conditional. یه نوع second رو هم بچه تو همین کتاب یاد خواهیم گرفت توی درس های بعدی که اون باز برمیگرده، یعنی کاربرد افعالش کلا نوع متفاوتی هست.
فقط خواستم یه اشاره بکنم که کندیشنال انواع مختلف داره. ما اینجا داریم فرست کندیشنال رو یاد میگیریم. نوع دیگه از کندیشنال هست بچه، زیرو کندیشنال. حالا ما فعلا فوکسمون روی همین فرست هست. ببینید بچه ها، یه بار دیگه من نشون میدم. توی یک جمله کندیشنال، جمله کاملش رو بخوایم در نظر بگیریم، دو تا کلاز داریم. اولین کلاز، یکی از کلاز ها، چون حالا ممکنه جاهاشون جا به جا بشه، یکی از کلاز ها کلاز if هست، بهش میگیم if کلاز. مثل اینجا جمله با if شروع میشه، subject فعلمون که فعلمون گفتیم زمانش present هست، و جمله بعدی رو که بهش میگیم main clause، فعلمون بایستی به صورت آینده باشه. من یه مثال حالا از خودم بگم، شما هم بچه همینجا بهش فکر کنید. مثلا if you have a lot of money، if you have a lot of money، اگر یه عالمه پول داشته باشی، what will you do؟ چه کار میکنی؟ if you have a lot of money what will you do؟ حالا مثلا پاسخ خودم میتونه این باشه: if I have a lot of money I will travel around the world. من به دور دنیا سفر خواهم کرد. If I have a lot of money I will travel around the world. Okay. پاسخهای شما میتونه متفاوت باشه و خیلی عالی میشه که پاسخهاتون رو بنویسید بچه ها توی کامنت ها، و گرامر رو هم یک اشاره‌ای بکنید توی کامنت ها. خب بریم سراغ پارت 2 که به صورت ویژه گرامر هست. if، ببینید فرمولش رو حالا داره میگه بچه، if به اضافه present یه دونه کاما، will به اضافه base form. خب A میگه که in pairs cover A to H and look at 1 to 8 in the article. How many of the laws can you remember؟ خب حالا اینو دیگه اسکیپ میکنیم. B میگه look at the laws again. What tense is the verb after if؟ که اینها رو در موردش صحبت کردیم. میگه tense اون فعل بعد از if چی هستش، و میگه که what form is the other verb؟ و چه فرمی اون فعل بعدیه، اون فعل دیگه است که اینها رو اشاره کردیم. بریم حالا صفحه 140 ببینیم که چی میگه if clause. خب 8b first conditional if plus present, comma will یا won't plus infinitive. این قسمت رو من جمله هاشو میخوام بچه ها پلی کنم. یه لحظه به من اجازه بدین. شما جمله ها رو یک مروری بفرمایید تا من لیسنینگ آماده بود ولی صفحه خاموش شده. خب 8.12 اوکی. 1. 8.12. 1. If we get to the airport early, the flight will be delayed. If you tell her the truth, she won't believe you. What will you do if you don't find a job? 2. If you don't go, she won't be very happy. She won't be very happy if you don't go. 3. If you miss the last bus, get a taxi. If you miss the last bus, you can get a taxi. خب این از جمله ها. حالا بریم ببینیم که پوینت ها چی به ما میگن و این که علاوه بر استفاده از will و یا شکل ساده present، ما چه مدل دیگه از فعل ها رو میتونیم توی first conditional استفاده بکنیم. Number 1 میگه که we use if plus present to talk about a possible situation. بچه اگه کتاب دارید این رو هایلایت کنید. And will or won't plus base form to talk about the consequence. بچه این رو هم هایلایت کنید. میگه که ما if رو به اضافه present استفاده میکنیم که صحبت کنیم در مورد چی؟ یک موقعیت احتمالی. و اون بخش دیگه جمله شرطی که بهش میگیم main clause
اون رو استفاده میکنیم به اضافه بیس فرم. حالا این فرمولش هست که در مورد چی صحبت کنیم؟ در مورد نتیجه اون possible situation صحبت کنیم. باز برمیگردم به همون مثالی که خودم گفتم. If I have a lot of money. Having a lot of money بچه ها یک possible situation دیگه. اوکی؟ حالا چه کانسیکوئنسی ممکنه اتفاق بیفته در نتیجه این possible situation؟ If I have a lot of money, I will travel around the world. من به دور دنیا سفر خواهم کرد. اوکی. خب این یکی از کاربردهای first conditional و در واقع کاربرد اصلی first conditional هست. حالا توضیحات بعدی رو بخونم. Number 2 میگه که the if clause، جمله if can come first or second. این دوتا جمله رو یعنی main clause و if clause رو بچه ما میتونیم جا به جا کنیم. یعنی هیچ فرقی نداره اگه شما اول اینو بگید if you don't go she won't be very happy، یا اول این main clause رو بگید، هیچ فرقی نداره. از لحاظ معنایی هیچ فرقی نداره. تنها اتفاقی که میفته توی punctuation هست بچه ها. اگر شما در یک جمله شرطی main clause رو در ابتدا میارید مثل اینجا، دیگه ما کامایی رو در این وسط نیاز نداریم. اوکی؟ یک لحظه نامبر 2 رو بچه ها چند لحظه خودتون دقت کنید بعد از این توضیحی که من دادم که ما میتونیم جای if clause و main clause رو عوض کنیم. تنها فرقش توی punctuationه که کاما رو دیگه نمیذاریم وقتی main clause میاد ابتدای جمله. اوکی، بریم سراغ نمبر 3. We can also use the imperative or can plus base form instead of will plus base form in the other clause. میگه که ما توی main clauseمون همچنین میتونیم چه نوع فعلی رو استفاده کنیم بچه؟ فعل امری یا can رو میتونیم استفاده کنیم به جای چی؟ به جای will. مثالش if you missed the last bus، if you missed the last bus، اگر آخرین اتوبوس رو دیگه بهش نرسیدی get a taxi، یک تاکسی بگیر. If you missed the last bus، اگر آخرین اتوبوس رو بهش نرسیدی you can get a taxi، میتونی یه دونه تاکسی بگیری. خب باز روی این جمله هم بچه دقت کنید. به صورت کلی یه بار دیگه مرور کنیم بچه ها. first conditional در واقع در مورد یک possible situationی صحبت میکنه که اون possible situation با فعل present میاد و خب اون واژه if و وقتی که میخوایم consequenceش رو بگیم در نتیجه اون possible situation از will یا شکل منفیش won't استفاده خواهیم کرد و بعد گفتیم اینها میتونن جابجا بشن. if clause و main clause میتونن جابجا بشن. تنها تفاوتی که بین اینها وجود داره توی نوشتار اینه که دیگه کامایی گذاشته نمیشه اگر main clause بیاد در ابتدا و گفتیم به جای این فعل will یا won't ما میتونیم فعل امری استفاده کنیم و یا از مدل can استفاده بکنیم. اوکی، این از قوانین. اگر بچه همچنان سوالی هست میتونید حتما توی بخش کامنت ها بپرسید. بریم سراغ تمرین ها. خب 8B میگه که match the sentence halves. پاسخ ها رو دارید بر روی صفحه میبینید بچه ها. اوکی، بریم سراغ پارت B.
گفته که complete the sentences with the correct form of the verb. جمله ها رو گفته کامل کنید با شکل درست فعل ها. مثالش چیه؟ If we start walking, the bus will come. Okay. Number 1, if you tell me what really happened. اگر میگه به من بگی که دقیقاً چه اتفاقی افتاده. I won't tell anybody else. من به هیچ کس دیگری نخواهم گفت. Okay. if clauseمون رو بچه فعل present استفاده کردیم، در main clauseمون فعل future و چون گفته منفی خب won't رو استفاده کردیم. Number 2, if I don't write it down, I won't یا I will not remember it. Number 3, دارم دنبال فعل لحظه چرا من فعل رو ندیدم. اوکی. Number 3 میگه که will you call me if you get any news. میگه اگر خبری به دست آوردی به من زنگ خواهی زد. Number 4, she will help you. اینجا بچه از اون نمونه هایی هستش که جای main clause و if clause عوض شده و میبینید دیگه وسط این دوتا جمله کامایی استفاده نشده. She will help you if you ask her nicely. Number 5, I will call you if I hear from Alex. Number 6, you will miss your friends. دلت برای دوستات تنگ میشه. If you move to Paris. اگر بری به پاریس. Number 7, if you listen carefully. میگه اگر درست خوندم دیگه. آره. If you listen carefully, you will understand everything. Number 8, your boss won't be happy if you are late for work today. Number 9, if you I will drive you home if you give me directions. Okay. Number 10, if you don't take an umbrella, it will rain. Okay. این هم از بخش exercise. بریم صفحه 64. اوکی. پارت دی گفته که بذارید من این قسمت رو بچه بزرگ کنم. اوکی. خب پارت دی میگه in pairs complete these examples of Murphy's law. گفته حالا 2 نفره این جمله ها رو کامل کنید. دیگه این بخش رو بچه بر عهده خودتون میذارم. یک تمرینی هست که هم گرامر رو در واقع کار کنید و همین که یک سپیکینگی داشته باشید. اوکی؟ نه از این بخش. و اما برویم به صفحه بعدی. Part 3 بچه listening. بریم سراغ part listening. اجازه بدین. خب A میگه که you're going to listen to two stories. میگه که قراره به 2 تا داستان گوش بدید. First listen to 6 extracts and circle the words and phrases that you hear. What do you think they mean? میگه ولی اولش به 6 تا جمله که از این استوری ها گرفته شده گوش بدین و دور واژه و یا عبارتی که میشنوید رو خط بکشید. What do you think they mean? فکر میکنید معنی هاش چی هست؟ خب جمله رو بچه نگاه کنید. یکی در مورد پیتر هست، یکی از داستان ها در مورد پیتر هست و اون داستان دیگه در مورد سو. حالا من چند لحظه سکوت میکنم، شما جمله ها رو یه نگاهی بندازید کویکلی. اوکی. و سو
اوکی. خب بریم گوش بدیم بچه ها. 8.13. اوکی. 8.13. 1. It was the recession, and it was very difficult to get a job. 2. I applied for lots of different jobs. 3. We got cut off because the bus went into a tunnel. 4. I was interested in either a trip to see birds or a trip to see a tiger. 5. I thought it would be really cool to see a tiger in the wild. 6. We spent the whole morning looking for the tiger. اوکی. این از این. نمبر 1 بچه ریسشن. واژه ریسشن میتونیم بگیم در واقع رکود. حالا رکود اقتصادی معمولا ریفر میشه وقتی از این واژه استفاده میشه. نمبر 2 applied for یعنی درخواست دادن برای یک کاری. حالا نمبر 3 we got cut off یعنی قطع شدیم. we got cut off قطع شدن کانکشن. حالا اون سیگنال مثلا گوشیتون میره دیگه، حالا یا اینترنتش قطع میشه یا کلا دیگه نمیتونید مکالمه داشته باشید. نمبر 4 گفتش either یا either و دومیش هم or بچه. نمبر 5 هم in the wild و in the wild بچه یعنی در حیات وحش. اینجوری میتونیم ترنسلیت کنیم. نمبر 4 هم بچه میگه که میخوام ترجمه کنم I was interested in either یا either a trip to see birds or a trip to see a tiger. میگه من علاقه‌مند بودم به هر کدوم، به یک سفر، به یه سفری که یا بتونم پرنده ها رو ببینم یا یه سفری که ببر رو ببینم. و نمبر 6 هم we spent the whole morning looking for the tiger. میگه ما کل صبح رو گذروندیم که چی بود؟ looking for the tiger. دنبال تایگر میگشتیم، دنبال اون ببر میگشتیم. حالا میریم داستان ها رو به صورت کامل گوش میدیم ببینیم اصلا داستان ها چی بوده و در پارت سی هم بایستی با توجه به همین داستان هایی که میشنویم بگیم که این جمله ها فالس هست یا true. باز من چند لحظه سکوت میکنم بچه ها جمله ها رو بخونید لطفاً، آماده بشید و بعد من این قسمت رو پلی میکنم. اوکی، بریم این قسمت رو گوش بدیم. 8.14. 8.14. Peter wanted to get a job. I studied math in college, and usually, after studying math in college, people get a job in a bank or in IT. But when I graduated, it was the recession, and it was very difficult to get a job. I was unemployed for a very long time. I was looking for jobs, and I applied for lots of different jobs, but they just answered, "Sorry, we don't want you." And I was getting a little depressed. This went on for about 4 months, and then one day I was on a bus. I can even remember where I was sitting, and my phone rang. I said hello, and a woman said, "Hello, you applied for a job with us a few months ago. Are you still interested?" So I said, "Yes, absolutely. I'm very interested." So then she said, "We'd like you to come for an interview." And then at that moment we got cut off because the bus went into a tunnel. And the phone number wasn't on my phone. It just said, "Unknown number." And I couldn't remember what the name of the company was because I'd applied for so many jobs. So I thought, 4 months of nothing, and then when they call, I get cut off. Luckily, they called back the next day, and in the end, I had an interview, and I got the job. Sue wanted to see a tiger. This happened when I was at a conference in Thailand.
The conference hotel was amazing. It was in a beautiful national park called Khao Yai, north of Bangkok. We were very busy with talks and meetings most of the time, but we had one free morning and we could choose from different trips or activities. I was interested in either a trip to see birds or a trip to see a tiger. A tiger, not tigers, because they told us that there was only one tiger in the whole park. Well, I chose the tiger trip because I thought it would be really cool to see a tiger in the wild. But we had to leave really early in the morning because we had to travel a long way to the part of the park where the tiger usually was. The bird trip was closer to the hotel. So we tiger watchers got up at 5 o'clock in the morning. But our guide said that we probably wouldn't see the tiger because, there was only one tiger. We finally got there and we spent the whole morning looking for the tiger, but no luck. But we saw some nice birds and it was fun. So when we got back to the conference hotel, we felt we'd had a really good morning. But then the other group got back, the ones who went to see the birds, and of course they saw lots of amazing birds, but they also saw the tiger. I guess that day it wasn't in its usual part of the park. And I thought, isn't that typical? You go on the tiger trip and you don't see the tiger, but the people on the bird trip see the tiger. Okay. خب number 1 Peter didn't have a college degree. خب این بچه ها فالسه. گفتش که مدرک ریاضی داره دیگه math. Number 2 he wasn't expecting to get a phone call about a job. True. Number 3 he couldn't call them back because his phone had no battery. No, false. در واقع این جمله بود که اینجا هم خوندیم. He got cut off. یعنی قطع شد، سیگنال رفت. Okay, cut off. Number 4 ببخشید حواسم کجاست. خب number 4 Sue didn't have much free time at the conference. خب این درسته. It is true. Number 5 the guide was optimistic about seeing the tiger. No. tour guide گفتش که احتمال اینکه نبینیم هست. احتمالا نمیبینیم تایگر رو. پس این میشه false. Number 6 Sue didn't really enjoy her trip. No, false. گفتش که we had fun. پس یعنی لذت برده. و part D whose experience was more annoying? Have you ever had a Murphy's Law experience? یه تجربه کدومه که بچه خیلی بیشتر آزاردهنده است. و حالا اینجا میتونید پاز بزنید و نظرتون رو بگین. بخش دوم سوال میگه که Have you ever had a Murphy's Law experience? شما تا حالا یک تجربه قانون مورفی رو داشتید؟ خب اگه داشتید میتونید اینجا به صورت یک سپیکینگ کوتاه بگید بچه. Part 4 Vocabulary and Speaking. در مورد confusing verbs بچه ها صحبت خواهیم کرد. Part A میگه که look at the sentences about Peter and Sue. به این جمله ها منظورش این جمله هاست number 1 و number 2. The underlined verbs are mistakes. میگه این فعل هایی که زیرش خط کشیده شده اینا اشتباه هست. What verbs should they be? چه فعل هایی باید باشن به جای این فعل هایی که زیرش خط کشیده شده؟ من چند ثانیه سکوت میکنم بچه ها ببینم شما متوجه فعل ها میشید که چه فعلی درست هست ما اینجا قرار بدیم و بعد من پاسخ میدم. خب number 1 میگه که Peter was unemployed and was looking for a job. یعنی دنبال یک کار میگشته. و number 2 the guide told Sue that there was only one tiger in the whole park. حالا بریم صفحه 160 ببینیم که confusing verb ها چیا هستن. confusing verbs. لیست فعل ها رو بچه یه نگاه بندازید. wear, carry, win, earn. و اون واژگانی که همراهش اومده رو هم نگاه کنید ببینید که با چه واژگانی
میتونیم این فعل ها رو استفاده کنیم. No, meet, hope, wait. فکر میکنم سریع رد کردم. No و meet رو هم یه نگاه بندازید بچه ها. hope و wait. watch و look at. look و look like. miss و lose. bring و take. look for و find. say و tell. lend و borrow. hear و listen to. خب حالا میریم به این قسمت گوش میدیم و من حالا عکس ها رو دیگه نشون میدم. 8.15 دیگه درست. خب بریم 8.15 رو بچه من پلی کنم. 8.15 8.15 Confusing verbs. 2. Wear jewelry. Wear clothes. Carry a bag. Carry a baby. 8. Win a game. Win a medal. Win a prize. Earn a salary. Earn money. 5. Know somebody well. Know something. Meet somebody for the first time. Meet at 11 o'clock. 1. Hope that something good will happen. Hope to do something. Wait for a bus. Wait for a long time. 3. Watch TV. Watch a game. Look at a photo. Look at a view. 11. Look happy. Look about 25 years old. Look like your mother. Look like a model. 4. Miss the bus. Miss a class. Lose a game. Lose your glasses. 9. Bring your dictionary. Bring something back from vacation. Take an umbrella. Take your children to school. 6. Look for your glasses. Look for a job. Find your glasses. Find a job. 10. Say sorry. Say hello. Say something to somebody. Tell a joke. Tell a lie. Tell somebody something. 7. Lend money to somebody. Borrow money from somebody. 12. Hear a noise. Hear the doorbell. Listen to music. Listen to the radio. اوکی. خب من یه بار دیگه بچه ها این لیست فعل ها رو نشون میدم. فعل هایی که معمولا confusing هست و
بچه ها ممکنه اشتباه استفاده بکنن و ازتون میخوام بچه ها خودتون خلاقیت به خرج بدین و اینها رو بیاد توی یک مکالمه‌ای بنویسید، جمله سازی بکنید، به صورت اسپیکینگ تمرین بکنید یا اصلا این بخش وکابیلری رو میتونید کاور کنید و با توجه به پیکچرز بگید که اون فعله و حالا اون عبارت چی هست. به شیوه های مختلف میتونید واژگانی که یاد میگیرید رو اکتیویت کنید. خب من حالا یه بار دیگه این واژگان رو نشون میدم خدمتتون. wear, carry, win, earn, know, meet, hope, wait, watch تماشا کردن، look at یعنی نگاه کردن به یه چیزی، حالا look یعنی به نظر رسیدن، look like یعنی شبیه بودن، miss از دست دادن، lose هم حالا توی پرژن میتونیم بگیم باختن، bring و take، look for یعنی جستجو کردن، find یعنی پیدا کردن، say و tell هم ببینید چگونه هست. در مورد say و tell بچه ها فکر کنم قبلا گفتم که اگه میخواید بعد از این دوتا فعل object استفاده بکنید، say با یه دونه to میاد ولی tell بلافاصله object رو میگیم بعدش. مثلا I said to him، من به او گفتم. I told him. و واژگان lend و borrow که کاملا متفاوتن. lend بچه یعنی قرض دادن، borrow یعنی قرض گرفتن. و hear و listen to هم که خب قضیهش رو میدونید. hear یه چیزی هستش که اتفاق میفته و unconsciously هست، شما دارید راه میرید یکی داره حرف میزنه و خب میشنوید. listen to یه چیز خودآگاهه، شما با اراده خودتون میشینید به اخبار گوش میدین، به موسیقی گوش میدین. اوکی. hope و expect رو هم بچه نگاه کنید، توی این باکس توضیح داده. hope یعنی to want something to happen and think it will happen, always for positive things. For example, I hope I'll pass the exam. میگه که hope یعنی بخوای یه چیزی اتفاق بیفته و فکر کنی که اتفاق خواهد افتاد. و گفته که always for positive things، برای چیزهای مثبت همیشه هستش. مثالش هم گفته I hope I'll pass the exam، امیدوارم که امتحانم رو قبول بشم. expect یعنی انتظار داشتن بچه. to think something will happen، اینکه فکر کنی یه چیزی اتفاق میفته. usually for a reason، معمولا به خاطر یک دلیل. not necessarily a positive thing، نه الزاماً یه چیز مثبت. For example, I expect I'll fail because I haven't worked very hard. میگه من انتظارم اینه که رد بشم چون که سخت کار نکردم. حالا منظورش امتحانشه دیگه احتمالا. bring و take. Please bring your dictionaries to class tomorrow. Movement towards here. Don't forget to take all your things when you leave. Movement away from here. Okay. این هم از فعل های confusing. برگردیم page 65. خب بخش این قسمت چی گفته بچه ها؟ Part C میگه circle the correct verb, then ask and answer the questions with a partner. خب این بخش رو دیگه بچه من انجام نمیدم، فقط چند لحظه سکوت میکنم. اگر نیاز هست که اسکرین شات بگیرید از این قسمت، اسکرین شات بگیرید و بعد بریم بخش بعد. اینو میذارم به عهده خودتون، اگر سوالی در موردش داشتید میتونید توی قسمت کامنت ها بپرسید. اوکی؟ خب
بریم سراغ پارت pronunciation. homophones. خب بریم ببینیم که homophones چی هست بچه ها. homophones are words with different spellings. دقت کنید بچه ها، میگه هوموفون ها واژگانی هستند با سپلینگ متفاوت. اینو دقت کنید، اگه کتاب دارید اینو هایلایتش کنید. But the same pronunciation. اما با تلفظ یکسان. Some of the confusing verbs in 4 are homophones. For example, I can't hear you. Please come here. ببینید بچه واژگان here به معنای شنیدن و اینجا از لحاظ سپلینگ متفاوتن، اما تلفظشون چیه؟ یکی هستش. حالا توی این بخش بعدی ما قرار هستش که به چند تا جمله گوش بدیم. یه سری هوموفون خواهیم شنید و حالا من این قسمت رو پلی میکنم. 8.16 ببینید که اون واژه missing، اون missing word چی هستش و بعد من پاسخ‌ها رو بر روی اسکرین قرار میدم. باز من چند لحظه سکوت میکنم بچه ها، یک نگاه سریع بیاندازید به نامبرها از نامبر 1 تا نامبر 8. اوکی، امیدوارم که آماده باشید. اوپس بخشید. خب 8 اوکی it's okay. خب 8.16 اوکی. 8.16. 1. A. What are you going to wear tonight? B. Where are you from? I'm from Toronto. 2. A. I don't know what to do. B. There's no milk in the refrigerator. 3. A. Hi, nice to meet you. B. Do you want meat or fish? 4. A. The maximum weight for carry-on bags is 25 pounds. B. I'm coming. Wait for me. 5. A. Please write soon. B. Is it on the left or on the right? 6. A. There's only one ticket left. B. Brazil won the game 5-1. 7. A. I can't see the board. B. I love swimming in the sea. 8. A. Have you ever read War and Peace? B. It was cold, so she wore a coat. اوکی، پاسخ‌ها رو دارید بچه ها میبینید بر روی اسکرین. اوکی، این هم از این بخش بچه ها. 8B هم کامل شد و امیدوارم که مفید بوده باشد برایتان. تا جلسه بعد بچه ها همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. Have a great time و see you soon.